بافت و ظاهرش عین کیک خامه‌ایه ولی بدون خامه و خوشمزه تره. باورش سخته اما شدنیه. با اکوکوک همراه باشید. نصف پیمانه شیر ولرم و یه قاشق سرکه رو کنار بذارید تا ببره. یک و نیم پیمانه آرد و 4 قاشق غذاخوری پودر کاکائو رو الک کنید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. یه قاشق چایخوری بیکینگ پودر، دو عدد تخم مرغ، نصف پیمانه روغن مایع، شیر بریده شده، یه پیمانه شکر، مخلوط نصف پیمانه آب ولرم و 2 قاشق چایخوری پودر نسکافه گلد رو اضافه و یک دست کنید. قالبی که کاغذ روغنی انداختید رو چرب کنید. مواد رو بریزید و 50 دقیقه داخل فر از پیش گرم شده با دمای 170 درجه بذارید. برای خامه 2 قاشق غذاخوری نشسته ذرت، 2 قاشق غذاخوری آرد، 5 قاشق غذاخوری شکر، دو پیمانه شیر، با هم مخلوط کنید و روی حرارت ببرید تا غلیظ بشه. روش رو نایلون بکشید و داخل یخچال بذارید. 50 گرم خامه شکلاتی و 100 گرم شکلات رو بنماری کنید و 20 دقیقه داخل یخچال بذارید. کیک رو از قالب خارج کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. قسمت گنبدی رو برش بدید و از وسط نصف کنید. با همزن برقی مواد شکلاتی سفت شده رو 1 دقیقه بزنید. مواد سفید رو اضافه و 5 دقیقه هم بزنید. خاممون آماده است. لایه اول کیک خامه آماده شده.
قسمت گنبدی کیک رو رنده کنید و روی خامه بریزید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. دوباره خامه، لایه دوم کیک، بقیه خامه رو به سطح و دور کیک بزنید. کاردک رو کمی خیس کنید تا راحت تر خامه کشی کنید. با شکلات کاکائویی و سفید رنده شده تزیین کنید. برای مناسبت‌ها و تولد یک گزینه عالیه. برش بزنید، از طعم و بافت فوق‌العاده‌اش لذت ببرید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.